سلام، روزتون بخیر باشه. ما این مدت خیلی طولانی نبودیم. علتش هم این بود که قبلا خلاصه کتاب میگفتیم، راجع به نویسنده صحبت میکردیم، اما بعد از اتفاقی که امسال افتاد و کشته شدن رئیس جمهور و انتخابات، خیلی ناگهانی به ذهنمون رسید که بیایم مثلا وقایع مهم هر رئیس جمهور رو راجبش حرف بزنیم که اصلا چه اتفاقی تو اون دوره ریاست جمهوری اتفاق افتاده. مخصوصا این 10 سال اول انقلاب تا مثلا سال 57 تا سال 67، اینا که مثلا جنگ تموم میشه، خیلی دوران پرحادثه‌ای بوده. خیلی دوران پرحادثه‌ای بوده. یعنی وقایعی هم که ما همین الان توش هستیم و اتفاقاتی الان داریم سپری میکنیم حاصل همون اتفاقاتی بوده که تو 10 سال اول اتفاق رخ داده. و خب میدونید که وقایع بعد از انقلاب هم وقایع حساسیه. یعنی ما نمیتونیم یه موضوعی رو بگیم که مستند نباشه یا اشتباه باشه. حالا اشتباه لفظی ها همه میگن. یعنی ما مثلا توی یکی از ویدیوهامون اشتباهی گفتیم که به جایی که مثلا با موشک هاگ بگیم جنگتدار زده، گفتیم با موشک تاو زده. یه اشتباه لفظی پیش میاد، ولی اینکه شما یه واقعه رو بخوای اشتباه بگی، خب دیگه خیلی حساسیت برانگیزه دیگه. به خاطر همین ما مجبور بودیم که مطالعه کنیم، مطالعه سنگین هم بکنیم. یکی از منابع مطالعه‌مون هم منابع دست اول باشه دیگه. یعنی ما نمیتونستیم مثلا بریم از سایت BBC مثلا یه چیزی رو داشته باشیم. برای همین شروع به گشتن کردیم و خب برخلاف انتظارمون منابع خوبی پیدا کردیم، مثل کتاب خاطرات آقای رفسنجانی. یعنی واقعا شاید همین الان که من میگم شما خودتونم باورتون نشه که آقای رفسنجانی اینقدر خوب و واضح توضیح داده باشه وقایع. ایشون کتاب خاطرات روزانه دارن، یعنی روزانه می نوشتن که چه اتفاقی افتاده و با توجه به اینکه به نظر من که احتمالاً خیلی ها اینو موافقن، ایشون مهمترین شخصیت دهه 60 انقلاب بوده. کتاب خاطرات آقای منتظری خیلی بهمون کمک کرد، چون ایشون هم قائم مقام رهبری بوده و قرار بوده که بعد از فوت آقای خمینی ایشون رهبر بشه دیگه، و یه وزنه‌ای بوده ایشون برای خودشون توی همون دهه اول انقلاب. ایشون سایت و این چیزا هم دارن که البته فیلتره، ولی خب میگه الان فیلتر شکم، همین الان شما دارید من با فیلتر شکم میبینید، میتونی برید واقعا وارد سایتشون بشید و یه سری چیزا رو ببینید اون تو. و اینکه مطالب دیگه هم که استفاده کردیم، مصاحبه های آقای حسین دهباشی توی برنامه خشت خام بوده که با افراد مختلف و مسئول مصاحبه میکردن. ما مجبور بودیم برای اینکه بخوایم یه واقعه رو شرح بدیم، بعد میشستیم همه اینا رو مطالعه میکردیم، میدیدیم تا بتونیم یه سیر ماجرایی در بیاریم. خب یه تیکه از این یه پازل دیگه، چون وقایع اگه قرار بود که کامل بدونیم بهم گفته بودن دیگه. واسه همین یه پازلی ما داریم، یه واقعه است، یه پازله و ما باید از جاهای مختلف بتونیم پازل رو تکمیل بکنیم. که خب حالا وقایع خیلی عجیب و خیلی مهمه توی این روندی که ما راجبش مطالعه کردیم. یکیش مثلا مجاهدین خلق بوده که به نظر یکی از طولانی ترین وقایعی بوده که بعد از انقلاب بوده. اینکه خب مجاهدین هم گروهی بودن که انقلاب کرده بودن، اتفاقا قیام مسلحانه هم کرده بودن و خیلی هم طرفدار داشتن. اینکه اصلا چی میشه که مسعود رجوی مخالف حزب مثلا جمهوری اسلامی میشه و از ایران میره و فعالیت‌های این حزب غیرقانونی اعلام میشه، چه اتفاقاتی میفته که این رخ میده. چون بالاخره ما وقتی یه چیزی اتفاق میفته مثلا یه عقبه‌ای داره دیگه، فقط اون نیست، یه عقبه‌ای پشتش هست. این عقبه این که مجاهدین خلق اومدن تو نقطه مقابل جمهوری اسلامی وایستادن و عملیات‌های مستوى کارشون به عملیات‌های مسلحانه کشید، مثلا ترور می‌کردن و تو سال 67 که انتهای جنگ بوده بر علیه ایران عملیات انجام دادن، 2 عملیات چلچراغ که باعث سقوط شهر مهران میشه و فروغ جاویدان که پشتبندش اعدامای 67 اتفاق میفته. یعنی اینا یه سری سلسله اتفاقاته که منجر به اعدام‌های سال 67 میشه. وقایع اینا چیا بوده؟ ما توی ویدیوهای، البته این خیلی خب پراکنده است دیگه، ما درباره مجاهدین تو ویدیوهای مختلف توضیح دادیم. مثلا تو ویدیوهای بنی صدر راجبش توضیح دادیم، توی ویدیوی قطعه 598 راجبش توضیح دادیم، توی ویدیوی شکست فاو دربارش توضیح دادیم.
حزب دیگه‌ای که خیلی مهم بوده توی این دوره حزب توده بوده که همون اوایل انقلاب منحل میشه، با اینکه حزب توده کاملا پشت حزب جمهوری اسلامی بوده و عملا اطلاعیه‌هایی میداده این بوده که از فرمان آقای خمینی پیروی میکنه و اینا، ولی چی میشه که مثلا حزب توده منحل میشه و غیر قانونی اعلام میشه، سرانش دستگیر میشن، یه بخشیش اصلا اعدام میشن، افرادی مثلا بهرام افضلی که ارتشی هم بودن و یه سری عملیات‌های خیلی موفق تو دوران جنگ داشتن، مثل عملیات مروارید که خیلی‌ها میگن پیش زمینه این بوده که ایران بتونه خرمشهر رو پس بگیره و عملاً عملیاتی که به فرمانده این فرد انجام شده بوده نیروی دریایی عراق رو ساقط میکنه ولی این آدم اعدام میشه. خب چه اتفاقی میفته که مثلا یه بخشی از سران ارتش که اینا وابسته به حزب توده بودن اعدام میشن؟ چرا کیانوری زندانی میشه و حتی بعد از اینکه از زندان هم آزاد میشه خب حصر خونگی بوده؟ که همه اینا به همون ماجرای خرمشهر برمیگرده. بعد از اینکه ایران خرمشهر رو پس میگیره از عراق، دیگه فضای سیاسی ایران دو تیکه میشه. یه تیکه افرادی بودن که مخالف ادامه جنگ بودن، میگفتن ما باید دیگه صلح بکنیم، ما دیگه خاکمون رو پس گرفتیم و از اینجا به بعد ما متجاوزگریم چون ما داریم وارد خاک عراق میشیم. افرادی مثل مهندس مهدی بازرگان، خود آقای منتظری مخالف ادامه جنگ بودن و یه بخشی از سران ارتش بودن که مخالف ادامه جنگ بودن. حزب توده بعد از اینکه ایران خرمشهر رو پس میگیره اصلا اطلاعیه میده که آقا ما دیگه باید این جنگ رو تموم بکنیم، ولی خب چند ماه بعد از اینکه این نامه رو میده، این اطلاعیه رو حزب توده میده، دستگیری سران حزب توده شروع میشه و دادگاهی میشه و میان توی مثلا این دادگاه‌های تلویزیونی که به نظر من که از بدترین اتفاقاتیه که میتونه رخ بده که شما یکی بیاری توی تلویزیون یه سری صحبت بکنه که خب فکر نمی‌کنم هم برای من خیلی قابل باور نیستش که بخوام اعترافات تلویزیونی یکی رو بهش سند بدم که این داره درست میگه، چون ممکنه خیلی چیزا پشتش باشه. و خب در صورت این حزب غیرقانونی اعلام میشه. این که اصلا چی، یعنی دقیقاً وقایع حذف شدن یک به یک این احزاب که ما همه رو توی ویدیوی بنی صدر و دوران اول نخست وزیر میرحسین، چون همه اینا تو دوران اول نخست وزیر میرحسین اتفاق میفته، فکر کنم که خونین ترین وقایع دوران بعد از انقلاب بوده دیگه، چون مجاهدین خلق از این ور میکشتن، از اون ور هم خب مثلا خیلی از مجاهدین به خاطر ماجرای 30 خرداد و اینا اعدام شده بودن. اصلا کشت و کشتار تو اون دوران مثلا خیلی زیاد بوده. و همین ویدیومون رو ببینید، امیدوارم که ویدیومون خوشتون بیاد.